خب بچه‌ها یه واژه دیگری ما در قسمت معادله دایره داریم، معادله ضمنی دایره. این دیگه چی بودش و چی هستش؟ با یه مثال براتون میگم. فرض بریم بذارید که مثلا دارید x به علاوه 2 به توان 2 به علاوه y منهای 1 به توان 2 مساوی 4. این معادله استاندارد باشه. این معادله استاندارد رو عزیزان شما وقتی که میایید به توان برسونید از طریق اتحاد اول میشه x2 به علاوه 4x به علاوه 4 به علاوه میشه y2 منهای 2 تا y خب به علاوه 1 مساوی 4. در واقع اینجا اومدیم چیکار کردیم؟ این معادله رو به توان رسوندیم. خب حالا x2 رو می نویسم، بعد میام y2 رو می نویسم، x2 به علاوه y2 خب بعد 4x رو می نویسم، 4x بعد منهای 2 تا y. بعد نگاه کنید بچه‌ها این 4 با 4 اونور ساده میشه، اینا با هم ساده میشن، یه دونه مثبت 1 میمونه مساوی 0. به این معادله میگن معادله ضمنی یک دایره. کلی‌ترش اگه بخواید اینجوریه، ببینید x2 به علاوه y2 به علاوه ax به علاوه by به علاوه c مساوی 0. خب که در این حالت خاص حالا a مساوی چنده؟ a مساوی 4، b منفی 2، c مساوی 1 هستش. این طریقه نوشتن در واقع معادله ضمنی دایره هستش. این شد معادله ضمنی. خب حالا نوشتن استاندارد به ضمنی کاری نداره، یعنی توان میرسونید ساده میکنید معادله ضمنی به دست میاد. اما طریقه نوشتن معادله ضمنی به صورت استاندارد به چه ترتیبی هستش که اون رو الان خدمت شما در واقع خواهم گفت که دو تا روش وجود داره برای اینکه شما این کار رو انجام بدید. دو تا روش وجود داره که هر دو تا روش رو در خدمت شما در واقع خواهم گفت که به چه ترتیبی.